سلام سلام، این آقا پنی فیزیکدان ماست. شما هم ببینین دوستان دهم که میخوایم ادامه کار رو انجام بدیم و بریم سر درسمون. اول با ایشون آشنا بشید بیشتر. بذار بیقراره بغل مغل دوست نداره. سلام سلام، احوال شما خوبین؟ در ادامه ویدیوی قبلمون که رفتیم داخل فصل 5 فیزیک دهم، امروز راجع به مبحث مهم کار میخوایم صحبت کنیم. توی ویدیوی قبلی که اینجا لینکشو براتون میذارم، ما راجع به مبادله گرما بین محیط و دستگاه صحبت کردیم. امروز میخوایم راجع به مبادله کار صحبت کنیم، باز بین دستگاه و محیط، و در نهایت راجع به قانون اول ترمودینامیک بگیم و یه مثالم براتون حل کنیم که درسو خوب یاد بگیریم. پس بزنین بریم که اگر لایک و کامنت و سابسکرایب هم نکردید لطفاً ما رو لایک و کامنت و سابسکرایب کنین. دوست داشتین ما رو به دوستاتون هم معرفی کنین، ممنون میشم. مرسی. باز اگر که خاطرتون باشه از ویدیو قبلی ما گفتیم که دستگاه رو اغلب یه گازی ما در نظر میگیریم که حالا به فرض داخل یه سیلندر و یه پیستونی قرار گرفته و از طرف این در واقع گاز بچه ها هم به دستگاه هم به محیط اطرافش که در واقع میشه همون سیلندرمون داره نیرو وارد میشه و برعکس طبق قانون سوم نیوتن که شماها میدونید هر عملی یک عکس العملی داره درست مساوی ولی در خلاف جهتش، اینجا هم همین اتفاق میفته و هر نیرویی در واقع عکس العملی داره. وقتی که گازی که داخل سیلندر داره به سیلندر نیرو وارد میکنه، از طرف محیط ما که سیلندر هست هم به گازمون که دستگاه به حساب میاد نیرو وارد میشه. من این نیروها رو پای تخته براتون نوشتم که ببینید. F نیرویه که پیستون به گاز وارد میکنه. بچه هر چیزی که روی گاز اعمال میشه یا روی دستگاه اعمال میشه پریم نداره، حواستون به این باشه. پس F نیرویی که پیستون داره به گاز وارد میکنه، حتما در خلاف جهتش، پس این میشه پیستون به گاز به سمت چپ و گاز به پیستون میشه به سمت راست. البته این برایند نیروهاشون فرض میشه و نیرویی که گاز به پیستون داره وارد میکنه یعنی دستگاه به محیط داره وارد میکنه رو بچه ها پریم دار دیگه میذاریم. گفتیم هر چیزی روی محیط رو با این علامت نمایش میدیم. پس افریم نیرویی که گاز به محیط وارد میکنه به سمت راست، برعکسش نیرویی که در واقع محیط داره به دستگاهمون وارد میکنه رو با اف نشون میدیم که به سمت چیه؟ چپه. حالا بچه ها خیلی نکته مهمی اینجا هست در مورد کاری که این دوتا روی هم انجام میدن. اگر فرض کنین که جابجایی ما مثلا به سمت چپ داره اتفاق میفته، یعنی تراکم، همون انقباضی که شماها قبلا میگفتید صورت گرفته باشه، ما اینجا دیگه بهش میگیم تراکم. یعنی این که بچه ها شما پیستون رو دارید به سمت چپ هل میدین، پیستون میاد اینجا، حجم گاز داخل در واقع این سیلندرتون کم میشه. تراکم یعنی تغییرات حجم شما منفیه، یعنی حجم ثانویه حتما از حجم اولیه کمتر شده. یعنی ما اینو فشرده کردیم، گازمون یا دستگاهمون رو متراکم یا فشرده کردیم. از اونجایی که W قبلا میدونین تو فصلهای قبل راجبه کار گفته بودیم میشه نیرو ضرب در جابجایی ضرب در کوسینوس زاویه بین نیرو و جابجایی. حالا چون این داره متراکم میشه، F و D شما هر دو در یک جهته، یعنی کوسینوس شما در واقع صفر، کوسینوس صفره که حاصلش میشه چی بچه ها؟ 1. پس W من میشه مثبت FD در صورتی که عملیات تراکم اتفاق افتاده باشه. یعنی محیط روی دستگاه داره کار انجام میده، دستگاه رو فشرده میکنه، متراکم میکنه، حجمش رو کم میکنه. پس در حالت تراکم W گاز من حتما میشه مثبت.
اما اگر انبساط باشه با یه رنگ دیگه بنویسم بهتر ببینید. ویدو من بزرگتر از ویه، که یعنی این دفعه شما پیستون رو بچه ها حرکت دادید به سمت چی؟ راست. جابجاییتون به سمت راسته، ولی نیرویی که داره به گاز وارد میشه به سمت چپه. پس دلتا وی من میشه این دفعه مثبت، اما دبلیو من که میشه F ضرب در دی، چون نیرو و جابجایی من که این دفعه به سمت راست شده، ببینید نیرو به سمت چپ، جابجایی به سمت راست، پس میشه زاویه تتامون 180 کوسینوس 180 منفی 1، پس میشه W مساوی منفی FD. ما فقط راجع به چی داریم صحبت میکنیم؟ کاری که محیط روی دستگاه انجام میده. چون اینا یک کمی بچه ها ممکنه گیج کننده باشه، چون همیشه محیط قرینه دستگاهه، یکیشو همیشه یاد بگیرید، اون یکی بگید میشه قرینه. یعنی چی؟ یعنی الان W پریم شما که بخواد محاسبه بشه به هر شکلی میشه قرینه W. من اول اینو یاد میگیرم، تراکم و انبساط دستگاه همو هر کدوم به چه شکلی، مثبت یا منفی، و بعد حالا چیکار میکنم؟ میگم در مورد محیط که W پریمه قرینه این میشه، یعنی W پریم در حالت تراکم منفیه و W پریم در حالت انبساط حتما مثبته چون قرینه میشه. پس در تراکم W پریم میشه منفی FD و W پریم در انبساط، آفرین درست گفتین، میشه مثبت چی؟ F ضرب در D. به این ترتیب شما میتونین مقدار کار رو چیکار کنین؟ محاسبه کنین. بچه‌ها ما هر چیزی که راجع به تبادل گرما و کار میگیم در واقع انرژی درونی دستگاه و محیط رو داریم راجبش حرف میزنیم. انرژی درونی هر دستگاهی متناسب هستش با دما. یعنی اگر شما دمای یه دستگاه رو بالا ببرید حتما انرژی درونیش رو زیاد کردید و برعکس اگر دما رو پایین بیارید حتما انرژی درونی رو چیکار کردید؟ کم کردید. پس انرژی درونی عاملیه که با دما کاملا در ارتباطه و متناسبه. اگر بخواید انرژی درونی دستگاه یا محیط رو محاسبه کنید باید اولا راجع به گرمای مبادله شده، ثانیاً راجع به کاری که اینجا مبادله میشه اطلاعات کافی داشته باشید. چرا؟ چون طبق قانون اول ترمودینامیک تغییرات انرژی برای دستگاه یا حتی میتونه برای محیط هم بگیم Q به علاوه چیه بچه ها؟ W. پس چی شد؟ انرژی تغییرات. البته هر وقت شما کمیت دلتا رو دیدید بچه ها یعنی تغییرات انرژی درونی که واحدش ژوله مساوی هستش با تغییرات انرژی درونی چی بچه ها؟ دستگاه، گرمای وارد شده یا از دست داده شده به دستگاه ما و کاری که روی دستگاهمون انجام میشه، کاری که روی دستگاه انجام میشود. همه چی مربوط به چیه بچه ها؟ دستگاهه. قانون اول ترمودینامیک میگه برای محاسبه انرژی درونی باید گرما و کار رو با همدیگه چیکار کنی؟ جمع جبری کنی. یعنی ممکنه گاهی مثبت گاهی منفی باشه. خب اگه اینو خوب فهمیده باشید حالا میخوایم بریم روی یه دونه مثال در این کار کنیم که ببینیم که سوالایی که ممکنه بیاد چجوریه. البته بیشتر ما توی این فصل بچه‌ها نمودارها رو میگیم، ولی خب اینا قدم‌های اوله که شما نمودارها رو بهتر بفهمید. میگه در یه فرایند ترمودینامیکی یک مول گاز کامل، معمولا گفتیم دستگاه ما گازه، فرض میکنیم گازمون آرمانی و در واقع گاز کامله که از معادله حالت پیروی میکنه. میگه این گاز کامل 20 ژول گرما میگیره. بچه گاز همون دستگاهه، دستگاه من وقتی گرما بگیره میشه مثبت 20 ژول، پس کیو مثبت و 120 ژول گرما 120 ژول کار بر روی محیط انجام میده. یعنی اینکه
دستگاه داره روی محیط کار انجام میده میشه منفی 120 ژول و چون منفی شده، چون گفته کاریه که دستگاه روی محیط انجام میشه، هر وقت منفی باشه یعنی چه اتفاقی افتاده؟ انبساط رخ داده که دستگاه تونسته روی محیط کار انجام بده. میگه در این فرایند گاز جای خالی شده و انرژی درونی آن چقدر زیاد شده. خب اولا فهمیدیم، گفتیم چون میگه کار بر روی محیطه یعنی W منفیه و زمانی W منفی میشه که گاز ما چی بشه بچه ها؟ آها، آفرین، اونایی که درست میگین. گاز ما چی شده؟ منبسط شده. و حالا اگه بخوایم انرژی درونیش رو ببینیم چقدر زیاد شده، میذاریمش تو فرمول قانون اول ترمودینامیک. میگیم برای محاسبه دلتا یو کیو رو باید با دبلیو جمع جبری کنیم. 20 منهای 120 مساوی هستش با 100 ژول. چون مثبته بچه ها دلتا یو اگه مثبت باشه یعنی انرژی درونی زیاد شده، یعنی دما بالا رفته، انرژی درونیش 100 ژول زیاد شده است. اگر به فرض با جمع این منفی میشد، میگفتیم 100 ژول مثلا انرژی درونی کاهش پیدا کرده. اینو بچه ها خیلی خوب تمرین کنین این مبحث رو. یعنی این ویدیو و ویدیو قبلی رو اگه خوب یاد بگیرید، حالا که میخوایم بریم راجع به نمودارها حرف بزنیم، انواع فرآیندهای بی‌درو، همدما، همحجم و همفشار رو بگیم، اینا رو که خوب بلد باشید، قدم اول خوب بردارید، بقیه کار براتون خیلی آسون میشه. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. از اینکه ما رو با لایک و کامنت و سابسکرایب حمایت میکنید متشکریم. خدا نگهدار.